سلام و درود دوستان. این برنامه به مشکلی که ممکن است شما هم به آن دچار باشید اختصاص داره و آن کمبود کلسیومه. در این ویدیو میخوام کلسیوم رو تعریف کنم، کارکردش رو بگم و به کمبود کلسیوم و علائمی که ایجاد میکنه و عوارض آن بپردازم. ممکنه شما با ارتباط کلسیوم با استخوان‌ها و دندان‌ها آشنا باشید، اما کلسیوم در عملکردهای زیادی از جمله در پیشگیری از استئوپروز، لخته شدن خون، ارسال و دریافت پیام‌های عصبی، انقباض و انبساط عضلات، ترشح هورمون‌ها و ترشح سایر ترکیبات شیمیایی برای حفظ ضربان طبیعی قلب نقش داره و کمبود کلسیوم بر همه این عملکردها اثر میذاره. موضوع مهمی که وجود داره اینه که بدن شما باید بتونه کلسیوم رو جذب کنه. ممکنه شما کلسیوم مصرف کنید اما نتونین اونو جذبش کنید. برای جذب کلسیوم به ویتامین دی، منیزیم و پتاسیم کافی در رژیم غذایی نیاز دارید و برای جذب این مواد معدنی به اسید هیدروکلوریک کافی در معده احتیاج دارید. چون از سن 40 سالگی به بعد اسید معده شروع به کم شدن میکنه. از سوی دیگر کمبود اسید چرب امگا 3 هم سبب کاهش جذب کلسیوم میشه. علت دیگه جذب نشدن کلسیوم در بدن کمبود استروژن در زنان یائسه است. سندرم روده تحریک پذیر، دیورتیکولیت و بیماری کرون به طور گسترده‌ای بر جذب مواد معدنی به ویژه کلسیوم اثر میذاره. علت دیگه جذب نشدن کلسیوم کمکاری تیروئیده و کلسیوم برای جذب شدن به تیروئید طبیعی نیاز داره و علت دیگه‌ای که بر جذب کلسیوم تاثیر داره pH. اگر شما بیش از حد به سمت قلیایی شدن پیش برید، جذب کلسیوم مختل شده و در بافت‌های نرم رسوب میکنه. در چشم‌ها کاتاراکت ایجاد میکنه. در کلیه‌ها سنگ کلیه. در مفاصل آرتریت. در دندان‌ها جرم ایجاد میکنه و جذب همه این مواد معدنی یعنی کلسیوم، پتاسیم، منیزیم و ویتامین دی به هم مرتبطه و اگه بدن شما به هر علتی نتونه کلسیوم رو جذب کنه، کلسیوم غذاهایی که میخورید در بافت‌های نرم بدن از جمله رگ‌ها رسوب میکنه که به آن کلسیفیکاسیون میگویند. در رگ‌ها این رسوب یا کلسیفیکاسیون سبب گرفتگی عروق و بیماری‌های قلبی عروقی یا سکته‌های مغزی میشه. در مورد منیزیم و پتاسیم و اسید معده و رفلاکس ویدیوهایی دارم که لینک اونا رو در دیسکریپشن میذارم. بنابراین برای شما مهمه که مقادیر کافی کلسیوم رو از رژیم غذایی خودتون دریافت کنید و دانستن علائم کمبود کلسیوم برای رفع و پیشگیری از آن بسیار مهمه. و امروز در این ویدیو همه این موارد از ناخن‌های شکننده، کرامپ‌های عضلانی، اختلالات گوارشی، مشکل کاهش وزن تا فشار خون بالا و بیشتر را خواهم گفت. بنابراین تا انتهای ویدیو را تماشا کنید. شماره 1. مشکل خوابیدن. خواب کافی برای سلامت استخوان‌ها ضروریه و کلسیوم مستقیما به چرخه خواب شما مرتبطه. یعنی با خواب کافی سطوح کلسیوم در استخوان‌ها افزایش پیدا میکنه و با بیخوابی کاهش پیدا میکنه و با خواب عمیق کافی و با کیفیت به اوج خودش میرسه. این به این معنیه که ناتوانی برای خواب کافی یکی از علائم هشدار دهنده کمبود کلسیومه و تحقیقات زیادی وجود داره که رابطه تولید هورمون خواب یا ملاتونین رو با کلسیوم اثبات میکنه. اگه کلسیوم در بدن کاهش پیدا کنه، هورمون ملاتونین در بدن هم کاهش پیدا میکنه و سبب مشکل در خوابیدن میشه. شماره 2. مشکل در کاهش وزن. یکی دیگر از دلایل کمبود کلسیوم در بدن ناتوانی برای کم کردن وزن می باشد. طوری که شما با رژیم و فعالیت معمولی اضافه وزن دارید که ممکنه علت آن کمبود کلسیوم باشه. کلسیوم به سوخت و ساز چربی در سلولهای چربی کمک میکنه. تحقیقات نشان داده است کاهش وزن با مقادیر کافی کلسیوم بدن ارتباط داره. یعنی اینکه اگر کمبود کلسیوم داشته باشید اضافه وزن هم دارید. شماره 3. پوسیدگی دندان. کلسیوم یکی از مهمترین اجزای دندان رو تشکیل میده و کمبود آن تاثیر مستقیم بر دندان ها میگذاره و اونا رو زرد و پوسیده میکنه. کمبود کلسیوم در کودکی سبب تأخیر در رشد و تشکیل دندان ها میشه. اگه تا اینجا مطالب مفید بوده لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله را بزنید تا از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. شماره 4. استخوان‌های شکننده. یکی دیگه از علائم کمبود کلسیوم استخوان‌های شکننده است، طوری که با اندک ضربه استخوان‌ها دچار شکستگی می‌شوند که این نشان دهنده کمبود شدید کلسیوم در بدن است. شماره 5. خستگی مفرط.
ضعف و خستگی مفرط علل گوناگونی داره که یکی از اونا کمبود کلسیومه که در آن شما احساس ضعف و بی انرژی بودن میکنید. اگه اینطوره باید آزمایش کلسیوم بدید تا معلوم بشه که کمبود کلسیوم دارید یا نه. در کمبود کلسیوم ضعف عضلانی و خستگی عضلانی، سرگیجه، سردرگمی، عدم تمرکز، فراموشی و گیجی نیز مشاهده میشه. شماره 6. اوستئوپروز. اوستئوپروز استخوان‌ها را پوک و مستعد شکستگی میکنه و سبب کمردرد و درد ستون فقرات میشه. استخوان‌ها مواد معدنی و کلسیوم زیادی در خود ذخیره دارند و این مواد معدنی سبب استحکام استخوان‌ها میشه. کمبود کلسیوم در بدن سبب برداشت آن از استخوان‌ها و دندان‌ها میشود تا بدن بتونه سطوح مورد نیاز کلسیوم را در خون حفظ کنه که این باعث بروز اوستئوپروز می‌گردد که در زنان مسن بسیار شایع است و پیشگیری از آن باید از جوانی آغاز گردد. اوستئوپروز به از دسته‌ای اساسی استخوان گفته میشه که میتونه در اثر دریافت نکردن کلسیوم کافی از رژیم غذایی به وجود بیاد. به هر حال کلسیوم در بدن ساخته نمیشه، بنابراین دریافت کلسیوم از رژیم غذایی یا مکمل‌ها بسیار ضروری است. شماره 7. گرفتگی عضلانی. کرامپ یا گرفتگی عضلانی از علائم زودرس کمبود کلسیومه. گرفتگی عضلانی ناگهانی به علت کمبود کلسیوم نمی باشد، اما گرفتگی عضلانی که به تدریج و به آرامی در طول روز ایجاد بشه ممکنه به علت کمبود کلسیوم باشه. سوزن شدن دست و پا، درد در عضلات ران و بازو، پرش عضلات و اسپاسم عضلانی نیز از دیگر علائم کمبود کلسیومه. شماره 8. خواب رفتن و مورمور شدن اندامها. وقتی کمبود کلسیوم خفیف باشه، علائم خواب رفتن و مورمور شدن در دست یا پا بروز میکنه، چون عضلات و اعصاب دست و پاها به شکل غیر طبیعی تحریک میشن که به آن تحریک پذیری عصبی عضلانی نیز گفته میشه. از آنجایی که این از علائم اولیه کمبود کلسیومه، اگه شما دچار این علامت شدید برای بررسی و آزمایش بیشتر به پزشک خود مراجعه کنید. شماره 9. ناخن‌های ضعیف و شکننده. وقتی برای مدتی طولانی کمبود کلسیوم داشته باشید، نواحی دیگری از بدن مثل ناخن‌ها تحت تاثیر قرار می‌گیرند. ناخن‌ها خشک و شکننده میشن و ممکنه در موها نیز تغییراتی به شکل کاهش رشد مو کمتر از نرمال دیده بشه و ریزش موها در مدت کوتاهی صورت بگیره که به آن آلوپسی میگن. شماره 10. ضربان قلب غیر طبیعی. عدم دریافت کافی کلسیوم در رژیم غذایی بر روی ضربان قلب تاثیر میذاره که علت آن اختلال در سیستم هدایت الکتریکی قلبه که سیگنال هایی به عضله قلب برای انقباض آن میفرستد. شماره 11. خشکی پوست یا پوسته شدن آن. یکی دیگر از علائم کمبود کلسیوم خشکی و پوسته شدن پوسته. نقش کلسیوم در تامین سلامت پوست کمتر شناخته شده است، اما کلسیوم pH پوست رو کاهش داده و از سد دفاعی پوست محافظت میکنه. وقتی سطوح کلسیوم خون پایین میاد، پوست رطوبت خودش رو از دست میده و سبب خشکی میشه. شماره 12. زخم شدن آسان بدن. وقتی یه جایی از بدنتون میبره، پلاکت ها در محل زخم به هم چسبیده و خونریزی رو قطع میکنن. اما در کمبود کلسیوم این حالت دیرتر اتفاق میفته و خون دیرتر بند میاد. کلسیوم عنصری حیاتی در انعقاد خون به حساب میاد. شماره 13. پرش عضلات صورت. خواب رفتن و انقباض ناگهانی عضلات صرفاً مربوط به عضلات دست و پا نمیشه و عضلات صورت رو هم درگیر میکنه که سبب پرش و تیک در عضلات صورت میشه. این حالت معمولاً در فرم شدید کمبود کلسیوم دیده میشه. شماره 14. پاراستزی. پاراستزی اختلالی عصبی است که سبب سوزن شدن و مورمور شدن، خواب رفتگی و از دست دادن حس یا بی‌حسی بخشی از بدن میشه که در کمبود کلسیوم با فقدان تمرکز، از دست دادن حافظه، سردرگمی، اختلال شنوایی، پرش عضلانی و سایر اختلالات فیزیکی به علاوه اختلالات نورولوژیک همراهه. شماره 15. افزایش فشار خون. بر اساس تحقیقی که در سال 1980 انجام شده است، مشخص گردیده که کمبود کلسیوم سبب افزایش فشار خون میشه
و میزان کافی کلسیم در بدن باعث کاهش فشار خون می‌گردد. لبنیات، بادام، آجیل و سبزیجاتی نظیر بروکلی و کلم سرشار از کلسیم هستند. شماره 16. افسردگی. کمبود کلسیم سبب اختلالات خلقی مثل افسردگی میشه. بر اساس تحقیقی که انجام شده، کمبود کلسیم در بدن میتونه سبب بروز افسردگی، خستگی و بیخوابی بشه. شماره 17. سندرم شدید پیش از قاعدگی. اگر شما پریود دردناک و سختی رو تجربه میکنید، ممکنه به علت کمبود کلسیم باشه. تحقیقات نشان داده است مصرف 500 میلی گرم قرص کلسیم جوشان در روز علائم قاعدگی دردناک را کاهش میده و اختلالات خلقی هنگام پریود رو نیز برطرف میکنه. شماره 18. کمبود ویتامین D. کلسیم برای اینکه جذب بشه به ویتامین D نیاز داره و کمبود ویتامین D سبب کمبود کلسیم میشه. بنابراین سعی کنید خوراکی‌های غنی از ویتامین D و کلسیم رو در رژیم غذایی خودتون بگنجونید، مثل غلات کامل، شیر و در معرض نور خورشید قرار گرفتن. شماره 19. مشکلات بینایی. کمبود کلسیم سبب مشکلات دستگاه عصبی مثل افزایش فشار در سر شده و این افزایش فشار در اثر التهاب و تورم عصب‌ها در محل اتصال مغز و چشم، جایی که به آن عصب بینایی میگویند، سبب تاری دید، دوبینی و کاهش دید محیطی و کاتاراکت میشه. اکنون به این سوالها پاسخ بدید. آیا شما روزانه کلسیم کافی مصرف میکنید؟ آیا فکر میکنید مشکل جذب نشدن کلسیم دارید؟ پاسخهای خودتون رو کامنت کنید و سوالهای خود رو بپرسید تا در کمترین زمان با آن پاسخ داده بشه. خواهشمندم نظرات ارزشمند خود را در مورد این ویدیو آموزشی کامنت کنید. خیلی ممنون از اینکه تا آخر ویدیو همراه من بودید. لطفاً برای آگاهی و اطلاع عزیزان و دوستانتان ویدیو را با آنها به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت از ما حمایت کنید. بدرود.